واقعا زیباه. سلام دوستان، امروز 6 آبانه. من اومدم به شهرستان مبارکه، پارک جنگلی سروآباد. اولین باره میام اینجا، جای واقعا زیباییه. اینجا تو حاشیه زاینده‌رود 60 کیلومتری اصفهان و مجاور شهر مبارکه. میخوام از این پارک جنگلی زیبا براتون فیلم بگیرم، طوری که انگار خودتون اومدین اینجا و یه سفر مجازی رو به اینجا تجربه کنید. ببینید اینجا مملو از درختانه. بریم و طبیعت زیبای این پارک جنگلی رو ببینیم. خب همینطور که میبینید ما الان تو پارک جنگلی سروآباد هستیم. هوا خیلی خوبه. این پارک تو حاشیه زاینده‌رود قرار داره. بریم به سمت رودخونه ببینیم این پارک و رودخونه آب داره یا نه. خب اینم رودخونه، البته بستر خشک رودخونه زاینده‌روده. ببینید که کاملا خشکه. این طرف هم دارن گوسفندا چرا میکنن. خب الان دارم تو حاشیه زاینده‌رود خشک و داخل پارک سروآباد قدم میزنم. یه مقدار آب تو این بستر رودخونه جمع شده و منظره زیبایی به وجود آورده. گفتم اینم به شما نشون بدم. امروز شنبه است و پارک خیلی خلوته. اینجا دیگه انتهای پارک جنگلی سروآباده. اینجا یه زمین بازی است برای کودکان. این هم زمین بازی کودکان و تاپ سرسره.
خب داریم بریم به سمت ابتدای پارک جنگلی سروآباد. واقعا جای خیلی قشنگی. یه دریاچه مصنوعی همینجاست، البته یه حوضه بیشتر تا یه دریاچه. اینا درختای سپیدارن. درختای سپیدار وقتی باد میاد، چون یه طرف برگاشون رنگ سفید داره، تقریبا یه طرفشون سبز تیره، اینجوری تکون تکون میخورن، انگار یه چراغای خاموش روشن میشه. این سکوهایی که درست کردن زیر این درخت‌ها واقعا باحاله. ببینید سکوها رو مثل شاخه‌های درخت از این راه اصلی جدا شدن، وسط این پارک جنگلی انبوه. خیلی جای خوبیه اینجا برای گذروندن یه بعد از ظهر. یه فضای رمانتیکی رو داره. ببینید واقعا زیباه. من که لذت میبرم. آدم اینجا بیاد بدوه، ورزش کنه، بشینه کباب درست کنه و از طبیعت و هوای خوب لذت ببره. برگای درخت هم که تو فصل پاییزیم الان و زرد شده. اینجا ورودی پارکه، اونجا هم یه رستوران هست. اینجا یعنی ابتدای ورودی پارکه. یه حوض خیلی بزرگ هم اینجا داره. یعنی خیلی حال میده بیاید اینجا یه روز تعطیل و بیاید زیر این درخت‌ها تو این هوای خوب روی یکی از این سکوهای بزرگ بشینید و از طبیعت زیبا لذت ببرید. ولی سعی کنید آشغال نریزید. الان ببینید من این آشغال افتاده بود رو زمین. ببینید این آشغالا رو نباید بریزید اینجا. آشغال نریزید لطفاً، میاید تو طبیعت.
اینجا یه چهارراه پر درخت، چهارراه طبیعت. خب کم کم برگردیم به سمت ماشین. چقدر وسیعه پارک جنگلی. من الان دارم با ماشین توش دور میزنم. یه جاده آسفالت هست، همون ابتدای پارک.